زن مخواه از بی نمازان، زن مخواه از بی نمازان، نیز وی را زن مده تا نگردی دوزخی از شومی آن بی نماز. حضرت میگوید وقتی داماد خانه شما قدم زد، ای مردم ابله، ای پولداری و نپرسید، ای کسانی که شما عقلتان خوردین. رسول اکرم چی میگوید؟ برای ما و شما چی یک مدرسی بهترین داریم، چی معلم خوب داریم که از همه وضعیت ما و شما را بیرون میکند. افسوس معلم نشناختیم، معلم درس نمیگیریم. اون حضرت میگوید تنکح المرأة لاربعین، شما زنها را برای 4 چیز ای امتی من نکاح میکنین. 4 چیز جوانا 4 چیز اهمیت میدهند، زنها را نکاح میکنن. لمالها و لحسبها و لجمالها و لدینها. رسول الله گفتن یکم جوانهای بی عقلی هستند که مالدار سر میکنن. تو جا یک مالدار است، برای آنی که از مال او استفاده کنن، برای مالدار بدنش رفته او را نکاح کرده میگیرن. رسول اکرم در دوام گفتن ولی حسبها، بعض جوانهای هستن که نگاه میکنن پدر عروس چی کاره باشد، اگر میبیند در زینه های بلند باشد رفته دختری او را نکاح میکنن. رسول الله گفت بعضی از طایفه ها گفت این را گفت چیکار میکنن؟ این را برای خود درس قبول میکنن. سوم طایفه ها لجمالها، بعضی جوانهای هست که جمال میکابن، یعنی کجا یک دختری صاحب جمال است. ولی دینها، بعضی جوانهای هست که دختری دیندار میکوند. رسول الله گفت که من معلم شما هستم و من سرور شما هستم، فعلیک بذات دین قریبت یداک، دیندار بگیر دستی تو بالا می شود، خانه تو با برکات می شود وقتی اگر تو آدم دیندار بگیری. حضرت میگوید بین شما فقط دیندارها را سراغ کنین، وقتی همون جوانی که خانه شما داماد بشود پرسان کنین نماز میخوانی یا نمیخوانی. از نماز از وقت پرسان کن. النکاح رق فلینظر احدکم من یضع این یضع کریمته. رسول الله میگوید که نکاح رق است، نظر کنین که این میوه دل خودتان در دست کی میدهید، در کی داده ایستاده اید. نظر کنین به اولاد همون شخص، به اولاد همون بچه نظر کنین، به همون جوان نظر کنین که این دختر در دست کی داده ایستاده اید. حتی رسول الله گفتن من تزوج کریمته من فاسقین فقط قطع رحیمها، کسی که اگر دخترش در یک آدم فاسق میدهد، کسی که اگر دخترش در یک آدم بینماز میدهد، همچنان است که بین فرزندی و پدری را بریدگی باشد. زن مخواه از بی نمازان، نیز بیواز زن نده تا نگردی دوزخی از شومی آن بی نماز. این است توصیه معلم ما و شما، این است خاص حضرت شاعر که من برای شما این گونه تحلیلش